خب فوتبال یه بازی گروهی و پر از لحظات خنده‌دار، فان و عجیبه، اما گاهی هم تماشاگرها کارایی میکنن که خیلی خطرناک و خنده‌دار است. بازی توتنهام لیورپول، یه تماشاچی وارد زمین میشه و کلاً شرایط بازی رو به هم میریزه و همه توجه به خودش جلب میکنه. Because we have someone on the pitch. We just got a good bet there. یه بازی عجیب و غریب. تماشاگرها اینجوری اعتراض خودشون رو نسبت به این بازی نشون میدن که اصلا کار خوبی نبود و خیلی خیلی خطرناک هم بود. Așa ceva de dinamoviște, așa ceva nu se poate. اینجا هم وقتی یه تیم قهرمان میشه و به لیگ برتر صعود میکنه، تماشاگرها به زمین میریزن و خوشحالی خودشون رو اینجوری ابراز میکنن. یه تماشاگر هم اینجوری وارد زمین میشه و خودش ضربه پنالتی رو میزنه و بعد میگیرن میبرنش سرویسش میکنن. خب همتون دیگه لیو سوارز رو میشناسید و لحظات عجیب و غریب زیادی ازش دیدیم. اینجا هم یه تماشاگر وارد زمین میشه و سوارز رو ول نمیکنه و کلا میگه توی پادشاهی، توی سلطانی، نمیدونم چیه، از آخر چند تا چیز بعد بهش میگه. و حالا چند تا صحنه جالب و عجیب در فوتبال. خیلی هم زیبا و قشنگ زد. البته بعدش دیگه در این زد سرویس میشه.